سلام بچه‌ها، خوش اومدید به این ویدیو. امروز می‌خوایم توی این ویدیو با هم دیگه GTA Vice City نسخه دفینیتیو ادیشن و نسخه اورجینال رو در کنار هم دیگه قرار بدیم، ببینیم که چه تفاوت‌هایی داره، چه بهبودهایی داشته، چه نقاط ضعفی پیدا کرده و اینکه بدون معطلی بریم سراغ گیم، ببینیم که چقدر با هم دیگه تفاوت داره این دو تا نسخه. بعد از اینکه گیم رو دیدیم، ویدیوشو با هم دیگه برمیگردیم یه کوچولو در موردش صحبت میکنیم. ویدیوی دو تا نسخه قبلی GTA، یعنی سان آندریاس و لیبرتی سیتی یا همون GTA 3 هم توی کانال هستش، میتونید سرچ بکنید یا اینکه از توی ویدیوها پیدا بکنید اگه دوست داشتید ببینید. همین الان قبل اینکه ویدیو رو ببینید لایک کنید و اینکه سابسکرایب یادتون نره، به دوستاتون معرفی بکنید. دیگه بریم سراغ گیم فعلا. Tommy Vercetti? Shit. Didn't they ever let him out? He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, son? Treat him like an old friend to keep him busy out of town. Spend down south, right? Vice City, 24 karat gold. Colombians, the Mexicans, hell. Even those refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all broke, son. None of the families will touch that shit. Time to change. Families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go. Got it? 100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it. The greens? 10s and 20s. Used. I think we have a deal, my friend. Oh, shit! Come on, get out of your car! I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. We'll be right back.
خب بچه همونجوری که با هم دیگه دیدیم دو تا ویدیو رو با هم دیگه مقایسه کردیم، توی نسخه دفینیتیو خیلی تغییرهای گرافیکی چشمگیری به وجود اومده، خیلی چیزا بهتر شده، تکسچرها خیلی بهتر شده و از طرفی نورای نئونی که بهش سبک دهه 80 و اینا رو میده بهش اضافه شده، خیلی نه اینکه البته نبوده باشه توی نسخه اورجینالش ولی توی نسخه دفینیتیو خیلی بیشتر به چشم میاد به لطف تکنولوژی بروز و رنگ و نورای جدیدتر و تکنولوژی ری تریسینگ. خیلی گرافیک بهتری داره نسخه دفینیتیو و اینکه در کل بخوایم یه مجموع از اینها بگیریم، نسخه دفینیتیو نسخه بهبودیافته گرافیکی هستش و من چند روش شنیدم و خوندم که مثل این که یه سری از مراحل ها حذف شده، یه سری اتفاقات توی GTA Vice City نسخه دفینیتیو ادیشن حذف شده که توی نسخه اورجینالش بود و نسخهی که ما مقایسه کردیم نسخه PS2 بود، PS2 Vice City و نسخه PC دفینیتیو ادیشن، این دوتا رو با هم دیگه مقایسه کردیم، خودتون دیدید دیگه، ما بقیه تصمیما رو میذارم به عهده خودتون، اینکه کدوم بهتر بوده و اینکه آیا این آپدیت یا به اصطلاح آپگرید کردن یا بروز کردن دفینیتیو ادیشن واقعا ضروری بود برای این نسخه ها یا نه، این دیگه تصمیمش با خودتونه. امیدوارم که این ویدیو خوشتون اومده باشه، اگر این ویدیو رو دوست داشتید همین پایین برام بنویسید، سابسکرایب یادتون نره، ویدیو رو لایک کنید، برای دوستاتون بفرستید، اگر باز هم از این جور ویدیوها دوست دارید که ساخته بشه حتما حتما این پایین برام بنویسیدش و اینکه حرفی نمونه دیگه، مراقب خودتون باشید فعلا.